در اسلام هیچ ممانعتی نیست و هیچ خلیفه‌ای نمیتونه فیلتر بذاره برای درآمد فرد و حد بذاره که تو این حدته نباید از 100 میلیارد بیشتر تجاوز بکنه سرمایت. فقط یه حد میذاره که سرمایه گذاری تو حرام نباشه و مصرفش هم تو حرام نباشه. در مملکت اسلامی با دید باز نگاه میکنه، با دید باز تاجر مؤمن سر سالش که میشه قاصد میفرسته پیش فقیه بیا زکات مالم حساب کن. قاصد میفرسته بیت المال که کسی رو بفرستید که زکات مالم حساب بکنه تحویل بدم. پس هیچ حد و مرزی برای سرمایه دار شدن وجود نداره. فقط حد و مرز برای حلال و حرامه و در مملکت اسلامی کسی با سرمایه دار شدن کسی حق نداره بهش چپ چپ نگاه بکنه. امنیت کامل، تلاش. رسول الله صلی الله علیه و سلم برای عبدالرحمن ابن عوفی که مهاجر بود با پای برهنه آمده بود به مدینه تحویل یک انصاری داد، گفت این برادرت هر چی داری نصف کن. و عبدالرحمن گفت 2 تا بستان دارم، هر کدوم دوست داری مال تو، هر کدوم تو انتخاب میکنی، تو برادر مهاجری منی. و رسول الله مؤاخات بین ما قرار داده، گفت بارک الله فی بستانک دلنی علی السوق. گفت من 2 تا خونه دارم، گفت بارک الله فی بیتک دلنی علی السوق، راه بازار نشونم بده. وقتی که عفت نفس و همت عالی و نیت کسب و کاسبی و تلاش عبدالرحمن به رسول الله رسید، رسول الله صلی الله علیه و سلم براش دعای برکت کرد. عبدالرحمن میگه که اگر به سنگی پام برخورد میکرد سنگ جا به جا میشد، فکر میکردم که یک گنجی زیرشه، به برکت دعای رسول و عفت نفسش و قناعتش. ولی وقتی قافله 700 تا شتر می آمد یک جا با خدا معامله میکرد. عثمان ذوالنورین هم همینطور لشکر روز سختی را به تنهایی تجهیز کرد. عمر فاروق هم همینطور نصف مالش رو تقدیم کرد. حضرت ابوبکر هم رضی الله عنهم اجمعین کل مالش رو تقدیم کرد. چقدر ما خوشحال میشیم که تعداد کاسبین و تجار و سرمایه‌داران مؤمن روز به روز افزایش پیدا بکنه و اونقدر بذل و بخشش و اشتغال و کارآفرینی و در کنار دولت کارآفرینی و نه این که صبر بکنن پولشون زکاتی بشه زکات مال بدن و عزیزی بیاد دستش دراز بکنه زکات بگیره. تو فرهنگ دینی ما وقتی میخوای زکات بدی غیر از صدقه است، باید بگی این زکاته، به فقیر بگی این زکاته. اگر نگی تو کوتاهی کردی، یعنی فقیر رو مدیون خودت کردی تا آخر عمر دست به سینه‌ات باشه با پولی که مال خودش بود، حق بشه. تو پرداخت زکات باید به فقیر بگی این مال زکاته، یعنی مال خودت داری میگیری. که فردا که به سلامت هم به سلام نکرد، جواب سلامت هم نداد، مال خودش گرفته، پیشت بوده. ولی ما موزهشو با زکات دادن مصادره میکنیم. 10 تومن بهش میدیم تا آخر اون برده ما میشه. زکات دادیم. ما داریم اشتغال، داریم زکات، داریم صدقه غیر از زکات، داریم قرض. اینا همش مراتبه. علما میگن اگر سرمایه داری 100 سال 100 میلیون زکاتش میشه، منتظر بشه که 100 سال برسه زکات بده، کار خوبی کرده و خوشحال باشه که داره زکات میده. ولی اگر 2 ماه قبل همین 100 میلیونو یه کارخانه یه شرکتی راه اندازی بکنه که به زکات نرسه، 20 نفر اونجا اشتغال ایجاد بکنه، از این که منتظر بشه تا 100 سال برسه 100 میلیون زکات بده، خیلی ثوابش بیشتره. حتی اگه نفر 500,000 تومان هم بهشون بده، سال دیگه هم دوباره منتظر 500,000 تومانه و اونطوری چه
ماهی 300-400 هزار تومن طول عمرش گیرش میاد، چه بسا خودش سهامدار اون شرکت هم بشه فردا.